اولین گروگان‌های اسرائیلی آزاد شدن و به زودی گروگان‌های فلسطینی هم از زندان‌های اسرائیل آزاد میشن. اما پشت پرده این جریان آزادسازی و آتش‌بسی که الان داره انجام میشه، یک جنگ رسانه‌ای بسیار شدیدی در حال وقوع هست. بسیاری از تحلیلگرها اعلام کردند که در این جنگ رسانه‌ای که انجام میشه، اسرائیل و غرب با تمام قدرت داره تلاش میکنه که اعلام کنه آقا حماس شکست خورده و تسلیم شده، در صورتی که در واقعیت اینجوری نیست و اسرائیل داره یک ضعف بزرگ خودش رو میپوشونه. حالا تو این تحلیل با هم دیگه می‌خوایم بررسی کنیم، ببینیم آیا آزادسازی این گروگان‌ها و این تصمیم حماس منطقی بوده یا نه، تحت فشار این تصمیم رو گرفته یا نه جزئی از برنامه‌های جدید محور مقاومت بوده. و در ادامه به اون می‌پردازیم. برخی میگن که اگر این گروگان‌ها آزاد بشن، اسرائیل به حماس و یا به غزه حمله میکنه و این واقعیت داره. احتمال زیاد این حملات تشدید خواهد شد. حماس با به این که این اتفاق میفته این گروگان‌ها رو آزاد کرد. آیا این کارشون منطقی بوده یا نه؟ همه این مباحث رو به صورت تخصصی، نه جنبه رسانی و چیز نداریم، تفریحی نداریم، به صورت تخصصی تو این تحلیل با هم دیگه بررسی میکنیم. اگر مایل بودید کانال رو سابسکرایب کنید و تا انتها با ما همراه باشید. به نام خدا، میلاد رضایی هستم و اینجا کانال شهر خورشیده. خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما دوستان هستم. همونجور که در جریان هستید، حماس گروگان‌های اسرائیلی و بعضی از گروگان‌های اسرائیلی آزاد کرده. اینها زنده آزاد شدن. در مقابل اسرائیل قرار شده تعداد زیادی از زندانی‌های فلسطینی آزاد کنه و خیلی ها میگن این تصمیم حماس اشتباه بوده. اما این موجی که داره این مطالب رو بیان میکنه برخواسته از یک جنگ شدید رسانه‌ای هست که اسرائیلی‌ها و واحد 8200ش که حالا به فارسی مسلط هستن دارن انجام میدن و حالا با هم دیگه بررسی میکنیم ببینیم آیا این تصمیم واقعا منطقی بوده یا نه. چرا این تصمیم رو گرفته با اینکه احتمال حمله مجدد اسرائیل بسیار بالاست و بدقولی و حتی شکستن این آتش‌بس از همون ساعت‌های اولیه بارها رخ داده از طرف اسرائیل. چرا حماس این کارو کرده؟ برای که به پاسخ این سوالات بپردازیم باید از دو بعد مختلف به این ماجرا نگاه کنیم. یکی از سمت حماس، نیروهای مقاومت و یاران ایران، از این منظر باید نگاه کنیم. یکی از سمت خود اسرائیلی ها. بیاییم برگردیم به 2-3 سال قبل، همون موقعی که 7 اکتبر آغاز شد. ببینیم اون زمان قبل از آغاز 7 اکتبر شرایط منطقه، شرایط فلسطین، غزه منظورمه، در چه شرایطی بوده و الان در چه شرایطی است. ببینید همین الان هم عرض کنم صحبت هایی که داریم انجام میدیم تا به امروز هست، یعنی کاری به روزهای آینده فعلا نداریم و نتیجه‌ای که ما داریم میگیریم نتیجه عملی تا امروز هست. حالا در روزهای آینده ممکنه 10 طرح دیگه اجرا بشه و تحلیل خودش رو داشته باشه، پس اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. اما اگرهای آینده رو بذارید کنار، اونو جدا میتونیم بررسی کنیم. اگر برگردیم به روزهای قبل از 7 اکتبر، زمانی بود که جنگ اوکراین و روسیه در اوج خودش بود. غربی ها خیلی انتظار بالایی داشتن که اوکراینی ها میتونن با حمایتی که از سمت ناتو داره انجام میشه به صورت پنهانی روسیه رو شکست بدن، اونو زمینگیر کنن و حداقل به یک جنگ استهلاکی بکشونن و مستهلک کنن ارتش روسی. همین برنامه رو قرار بود برای منطقه ما و ایران هم داشته باشن، ابتدا سوریه و بعد عراق و ایران. و در اون روزها فلسطین، چیزی به اسم غزه واقعا دیگه دیده نمیشه، یعنی یک اتفاق عادی تبدیل شده بود در دنیا، خصوصا در بین مسلمان ها. به نوعی اینقدر این فعالیت رسانی ظریفی از سوی اسرائیلی ها و غربی ها انجام شده بود روی ذهن مسلمان ها که مسلمان ها از قضیه غزه خسته شده بودن، یعنی حاضر بودن چشمشون رو ببندن رد کنن بره خبر رو، چیزی در مورد غزه نشنون. همه دوست داشتن یه اتفاقی بیفته، این یه آتش بس یه چیز بشه، تمام بشه بره ماجرا. و بازنده اصلی این ماجرا اول خود فلسطینی ها بودن که برنامه این بود اینها اخراج بشن، تمام بشه بره غزه نابود بشه، و بعد محور مقاومت بود که این برنامه برای لبنان، سوریه و عراق هم قرار بود ادامه پیدا کنه. اون موقع هنوز یمن اینجوری خودش رو نشون نداده بود. و در کنارش ما حتی منافع ایران هم اگر بررسی کنیم که به عنوان رهبر یا هد یا اون لیدر اصلی جریان محور مقاومت ببینیم، قرار بود کاملا ایران دور بخوره، یعنی بیاد اسرائیل خودش رو در یک پیمان بین کشورهای منطقه و قدرت‌های اقتصادی جدید آسیایی مثل چین، مثل هند، اول هند و بعدم حتما چین بود، اینا بیان خودشون در یک کریدور به نام عرب مت تعریف می‌کردن. ایران دور زده میشد
تمام منافع مالی گسترده‌ای که کشورهایی مثل هند و پاکستان و کشورهای عربی می‌بردن از این کریدور، همه با اسرائیل شریک می‌شدن. اسرائیل به صورت راهبردی دارای یک امنیت ژئوپلیتیکی می‌شد، یعنی یک وزنه قدرت ژئوپلیتیکی پیدا می‌کرد که میتونست خیلی از مسائل رو تغییر بده. دیگه نیازی به حمایت آمریکا هم دیگه پیدا نمی‌کرد به آنچنان که امروز هست. یعنی بخشی از این حمایت‌ها از سوی همین کشورها به صورت داوطلبانه انجام می‌شد. چرا که اگر مثلا تو اون شرایط این کریدور راه می‌افتاد، ایران دور زده می‌شد، چین هم یواش یواش به این سمت هدایت می‌شد که از این کریدور استفاده کنه. همچنان در بخش‌هایی مثل سوریه و ترکیه اتفاقاتی می‌افتاد، کریدورهای مشابه سعی می‌کردن زده بشه. اون دوره‌ای بود که هنوز نظم دنیا به این مرحله نابودی کامل نرسیده بود که کریدورها نتونن زده بشن، بلکه کریدورها میتونستن احداث بشن. حالا فرقش اینه که الان اگر کریدوری زده بشه بر اساس قدرت ژئوپلیتیکی کشورها یا هژمون‌های منطقه است و اون قدرت نظامی و ژئوپلیتیکی و امنیتی میتونه اون کریدور رو حفظ کنه. اون زمان چطور بود؟ اون زمان نظمی که تو دنیا بود، هم نظم آمریکایی هنوز اینقدر ضعیف نشده بود. اون کریدورها باعث میشد که این خروجی نظم امنیتی نظامی برای این کشورها حاصل بشه. فرقش این بود و این تفاوت کوچیک میتونست خیلی ماجرا رو تغییر بده. اتفاقی که در 7 اکتبر افتاد تمام این بازی‌ها رو عوض کرد و شما بعد از 2 سال خورده که الان میتونید این شرایط منطقه رو ببینید، اینه که غزه یا فلسطین از کشوری فراموش شده در جهان اسلام تبدیل شده به اولویت اول مردم یا مطالبه مردم جهان. در بسیاری از کشورها میریزن بیرون. اسرائیل ذات اصلی خودش رو نشون داده و تمام مردم دنیا علیه اینها موضع گرفتن. ببینید ما هرگز قدرت رسانه‌ای نداشتیم که بتونیم چنین کار عظیمی انجام بدیم و اون عملیات 7 اکتبر آغاز یک سری مجموعه اتفاقاتی بود که درست هزینه بسیار زیادی برای فلسطین داشت، برای محور مقاومت داشت، اما تونست کل این روند بازی رو تغییر بده و بازی‌های ژئوپلیتیکی که اسرائیل و آمریکا می‌خواستن در منطقه پیاده کنن، یعنی آمریکا بود و اسرائیل نایب آمریکا محسوب می‌شد، همه اونها رو کنار زد. اینها می‌خواستن مثل روسیه که اونو گرفتار کردن در یک دامی، منطقه ما هم توی یک دام آشوب گسترده گرفتار کنن و منطقه ما عملاً از این نقشه‌ای که چین برای راه زمینی خودش داشت خارج بشه و اون موقع چینی‌ها مجبور می‌شدن برای اینکه دریا رو حفظ کنن با آمریکایی‌ها کنار بیان. نه مثل امروز که حالا حتی اومدن آمریکا رو تحریم کردن و گفتن تحریم‌ها رو سفت و سخت می‌گیریم که این عناصر کمیاب به آمریکا نرسه. مثلا تحریم‌های تهاجمی تعریف شده. خب همه این تغییرات از همون 7 اکتبر کلید خورد، استارت خورد. ایران اومد خودشو از یک قدرتی که در رسانه‌ها میگفتن ایران یک قدرت منطقه‌ایه و خیلی‌ها میگفتن اینا فتوشاپ، نمیدونم قدرت خاصی نداره، تو یک جنگ آزموده نشده. کار به جایی میرسه که یکی از قدرت‌ها و هژمون‌های احیا شده جدید دنیا معرفی میکنه خودشو. یعنی ایران و یارانش در محور مقاومت نه تنها میان در منطقه خودشون تثبیت میکنن، در سیاست‌گذاری‌های جهان هم تاثیرگذاری دارن. یه دونش همین حماس، ببینید چطوری دنیا رو به سمت خودش داره میکشه. یه دونش یمنه که در مقابل آمریکا ایستاد و آمریکایی‌ها هر کاری کردن نتونستن اونها رو وادار کنن که تصمیمشون در مورد اسرائیل و موشکباران اسرائیل تغییر بدن. یه دونش ایرانه که یک جنگ بسیار بسیار گسترده علیه ایران داشتیم. قبلش هم یک فرایند چند ده ساله بوده نسبت به ضعیف کردن ایران و امروز ایران در اوج قدرت خودش نسبت به سالهای گذشته ایستاده و من یک تحلیلی در سایت خودمون گذاشتم که حتما پیشنهاد میکنم برید اون رو ببینید، چون تحلیل زیاده تو کانال ها نشد بذاریم. اونم در این مورد که ایران تو این جنگ به چه جایگاهی رسیده. سایت ما هم نظم نوین.ir است، نظمه نیستن، نظم نوین.ir. حتما برید ببینید. امروز اینو بارگذاری میکنیم تحلیل رو و حالا وقتی بارگذاری شد اون در کانال ها خبرش رو اعلام میکنن. در کانال تلگرام و ایتا حتما برید عضو بشید اگر عضو نیستید. روزانه اونجا تحلیل های زیادی داریم. همه این اتفاقا بعد از 7 اکتبر افتاد. جایگاه اسرائیل از یک کشور امن تقریبا 99% قبل از 7 اکتبر که همه میگفتن هیچ کس جرئت نداره به اسرائیل آسیب بزنه و اسرائیل یک دیوار امنیتی روانی خیلی خیلی سنگینی دور خودش کشیده بود که هر یهودی به این سرزمین وارد شه از تمام بلاهایی که ممکنه سرش بیاد خلاص میشه. عملیات وعده صادق 1 2 3 که الان اخیراً بود تمام این دیوارها رو فرو ریخت. خود فلسطینی‌ها، خود مقاومت فرود. با این که عرض کردم هزینه بسیار زیادی دادیم
اما نتیجه امروز این بود که دشمن ما مجبور شد آتش‌بس رو بپذیره. ببینید اینها کاملا برخلاف اون چیزی که خیلی ها بیان میکنن، اگر میتونستن در جنگ سخت و نظامی کار جلو ببرن هرگز به سمت آتش‌بس نمیرفتن. دلیلش هم اینه که این جنگ موجودیتیه، صفر و صدیه. یعنی سر یک رودخونه، یک حالا منطقه، یک استان، یک کوه، یک دشتی نیست که بگیم آقا اینها میومدن مثلا مثال عرض میکنم سر اروندرود اینا حالا 70% گرفتن حالا کوتاه اومدن، 40% گرفتن کوتاه اومدن. نه، بس سر اینه که اسرائیل یا میمونه یا نمیمونه، یعنی یا فلسطین باید باشه یا اسرائیل، با هم دیگه نمیتونن بمونن. بحث الان هم نیست، به زوری دنیا وارد جنگ‌های جهانی میشه. آمریکا تمام توانش رو تو این جنگ اخیر اسرائیل با ایران آورد دست. دیگه اونجا این دیگه نمیتونه این حمایت از اسرائیل داشته باشه، خودش درگیر جنگ‌های دیگه است. و اون روزی که حماس حمله کرد به اسرائیل، برید تحریرهای اون موقعی که خود اسرائیلی‌ها داده بودن، اخباری که منتشر شده ببینید، اگر یک ماه اول آمریکایی‌ها سریع وارد عمل نشدن، اسرائیل از داخل دچار انحلال خیلی شدیدی میشه در بخش‌های مختلفش. آمریکایی‌ها اومدن اینا رو جمع کردن. مقامات کل کشورهای دنیا رو دقت کنید، مقامات 90% کشورهای دنیا، مقامات سیاسیشون اومدن در خود شهرهای اسرائیل پیاده راه رفتن، ازش حمایت کردن. چهره‌های سلبریتی، چهره‌های تکنولوژی مثل ایلان ماسک همه رو برداشتن بردن اونجا، نشون دادن که آقا مثلا حماس تروریسته و ما یک اتحاد جهانی علیه اینا داریم تشکیل میدیم. تو اون فضا و اون فلسطین گم شده، اون زمان بعد از این مدتی که گذشت و این درگیری‌هایی که داشتیم، رسیدیم به جایی که امروز فلسطین اولویت اول دنیا هست. رهبران دنیا، رهبران کشورهای دیگری که اینها یک زمانی جمع شده بودن تو همین فلسطین اشغالی و از اسرائیل حمایت میکردن، امروز در سازمان ملل برمی‌دارن از سخنرانی علیه نتانیاهو سخنرانی میکنن. زمانی بود که رئیس جمهور ایران وقتی می‌خواست سخنرانی کنه تو سازمان ملل همه صندلی‌ها خالی می‌شد. پلان کاملا برعکس شده، نتانیاهو میخواد سخنرانی کنه همه خارج میشن. اینو ببینید در بخش سیاسی، در بخش‌های امنیتی و نظامی در سراسر دنیا ببینید. خیلی خیلی سانسور خبری میشه، نزدیک به 3 میلیون نفر از اسرائیل فرار کردن، از یهودیایی که در اونجا ساکن بودن تو این مدت. و این اصلا وحشتناکه برای یک کشوری که اینا میگن ما حالا آمارهای مختلف دارن، میگن 8 میلیون یهودی هستیم، بعضی میگن 15 میلیون یهودی هستیم. حالا زیاد فرقی نمیکنه چون اینها با اون اعراب فلسطینی به حقیقت این آمارها رو بیرون میدن. اما 3 میلیون نفر حداقل اینها فراری داشتن. ارتشش تمام نقاط ضعفش مشخص شد. اون پدافندی که اینها میگفتن پدافند افسانه‌ای اسرائیل هست، هیچ نفوذی روش نمیشه، مثل همون سرنوشتی که تانک مرکاوا سرش اومد سر اون اومد. و دنیا دید که تمام دنیا اومدن غرب از اسرائیل دارن حمایت میکنن. 7 لایه رینگ پدافندی بوده، از بالای خلیج فارس بگیرید تا خود سرزمین‌های اشغالی. و تو این 7 لایه ایران موشکاش عبور میکرده، تازه اونجا میرسیده وارد فداپندهای اسرائیل میشده و باز میذاره. و بله عرض کردم هزینه زیاد دادیم، اما این هزینه در جنگ موجودیتی اصلا به چشم نمیاد، نتیجه است که جنگ مشخص میکنه. برای مثال برید جنگ جهانی دوم رو ببینید، جنگ جهانی اول رو ببینید. تو جنگ جهانی دوم شهرهای انگلیس با خاک یکسان شده بود. جنگنده های آلمانی میومدن بمب های آتش‌زا میریختن رو سر شهرهای انگلیس و این شهرها میسوختن. لندن یه شب تا صبح نابود شد، سوخت کامل. کسایی که زیر زمین بودن در یه سری مناطق زنده موندن، بقیه‌اش هم بچه‌هاشون فراری دادن. اما همین انگلیس از همون خاکستر بلند شد و با کمک کشورهای دیگه اومد آلمان رو شکست داد. خب و کلا اروپا نابود شد، ولی یه عده یک بخشی پیروز شدن و اون کشورهایی که پیروز شدن در 70 سال بعدی اومدن باغ سبز اروپا رو تشکیل دادن. این نتیجه جنگ موجودیتی. یعنی وقتی شما در یک جنگ موجودیتی پیروز بشید تمام اون منافع برای شما برمیگرده. این همین اتفاق اگر در فلسطین رخ بده برای فلسطینیان منافع برمیگرده و نماینده فلسطین اونجا حماس است که با اینها جنگیده. در تمام دنیا یاران ایران، هژمون ایران رو شناختن به عنوان هژمونی که در مقابل آمریکا و غرب سر خم نمیکنه. ایران کشوری بوده که در مقابل حداقل 4 کشور هستی به صورت مستقیم درگیر شده، اصلا این خیالش هم نبوده. قدرتش رو داشته نشون میده. از کردم هزینه ها سر جای خودش، این اصلا قاطی نکنید. مگه میشه شما جنگ کنید و با ابرقدرت دنیا هم جنگ کرده باشید، ناتو پشت سرش باشه، تمام اون ساختارهای امنیتی قرار پشت سرش باشه و هزینه ندید؟ اصلا چنین چیزی نیست. این هزینه هم که ما داریم بخشش به خاطر گوش نکردن به صحبت‌های رهبری بود که میگه آقا معادلات رو بیاین تغییر بدید. عقب نشینه نمیدونم فلان و فلان باعث میشه که هزینه رو دستتون بذاره. اینها رو گوش نکردن، بر بحث
وفاق جمع شدن دور همدیگه، یه عده‌ای از این آقایون و یه سری تهدیداتی که بارها ما اونو گوشزد می‌کردیم اینها رو اصلا جدی نمی‌گرفتن و میگفتن نه چنین امکانی وجود نداره. حالا خیلی از دوستان بحث رسانه‌ای و این صحبت‌هایی که ما در ملأ عام انجام دیدیم، یعنی در کانال در شبکه‌های مجازی صحبت کردیم شنیدیم. پشت پرده خیلی از صحبت‌ها بوده که به صورت اختصاصی خصوصی برای دوستان فرماندهان منتقل شده بوده، اما به گوششون رسیده بود اینجوری بگم بهتره، اما خب متاسفانه جدی گرفته نشد و مشاورانشون چیز دیگه‌ای بهشون گفته بودن و اونها بالاخره حرف مشاوران بیشتر اهمیت دادن. هزینه سر جای خودش، اما در مقابل ایران هم تونست ضعف‌های خودش رو بپوشونه، بشناسه و الان داره رفع میکنه. و ایرانی که الان تو این جنگ 12 روزه که ازش اومده بیرون تونست ظرف 12 روز دشمنش رو به اون مرحله برسونه که آتش بس رو پیشنهاد بده به صورت جدی، الان احیا بشه، ببینید دیگه چه قدرتی خواهد داشت. و در منطقه خیلی از ساختارها تغییر کرده. عرض کردم فعلا رسانه‌شون دست دشمن نمیذاره این چیزا نشون داده بشه. یه نمونهش همون حمله که ایران به قطر داشت باعث میشه که اسرائیل مجبور شه به قطر حمله کنه. یا همین اواخر دو سه روز پیش در شرم الشیخ اجلاسی بوده که اسرائیل میذارن کنار، میگن ایران بیاد، حالا تهران برنامه داشته می‌خواد امتیاز بگیره، ایران هم قبول نمیکنه. اما همون روزی که گفت ایران میخواد بیاد، پشت اتفاقی که میفته اینه که با حذف اسرائیل یا حالا به قول خودشون عدم حضورشون، چندین نفر از مقامات قطری اونجا میان تو یک تصادف به صورت خیلی مشکوک کشته میشن از مذاکره کننده و افرادی که اونجا بودن. خب این معنا داره دیگه. دوستانی که در بخش ژئوپلیتیک یا سیاست کار میکنن خوب میدونن این اتفاق یعنی چی. چرا مثلا بعد به قطری ها این اتفاق واسهشون بیفته؟ قطری که ایران حمله کرد و بعد اسرائیل اومد حمله کنه، نتونست اسرائیل موفق بشه و سران حماس اونجا هدف قرار بده. خب ببینید اینو بخوایم توضیح بدم خیلی طولانی میشه. از این طرف از منظر فلسطینیا بریم صحبت کنیم. ببینید فلسطینی حماس اینجوری بگم بهتره، یا گروه‌های مقاومت اومدن این عملیات انجام دادن، چند هدف داشتن. اول اینکه از اون شرایط راکتی که برای غزه پیش اومده بود و یک مرگ تدریجی و فراموشی کامل بود بیان بیرون. این هدف به نتیجه رسید. هدف دوم این بود که حماس به عنوان دولت یا حالا گروه‌ها یا نماینده رسمی مردم فلسطین شناخته بشه. دوستان نمیدونم یادشون هست یا نه، تو اون سالها فتح به عنوان نماینده فلسطینیا مطرح میشد و حماس رو همین میگفتن تروریست. همین اسرائیلی‌ها تاکید زیادی رو تروریست بودن حماس داشتن و بعد از عملیات 7 اکتبر اتفاقا کاری که کردن این بود که یک جنگ روانی بسیار بسیار سنگینی رو انداختن که همه اینا تروریستن و بعد کشته بشن. و مقامات کشورهای دیگه عرض کردم اومدن. این حماسی که در اون جایگاه تروریست تعریف شده بود امروز به عنوان نماینده و به قول معروف لیدر مقاومت مردم فلسطین شناخته میشه و اصلا همه چیز تغییر کرده، جایگاهش 0 تا 100 عوض شده. بازم عرض میکنم هزینه‌هاش سر جای خودش، اما جنگ موجودیتی. این حماس اومد گروگان‌ها رو گرفت که نشون بده چند هدف داشت. اول اسرائیل نمیتونه اینها رو آزاد کنه مگر که خود حماس بخواد. دوم اسرائیل مجبور شه حماس رو به رسمیت بشناسه، باهاش مذاکره کنه. ببینید این خیلی مهم بود براشون. برای همین نتانیاهو تا روز آخر میگه من حماس رو اصلا نابود میکنم، بعد گفت نه، گروه بازی نظامیشون نابود میکنم، کاری به سیاسیونش ندارم. و بعد گفت نه اصلا کاری حالا به حماس نداریم، اما اینا تروریست، اما اینا به رسمیت نمیشناسیم. بعد یه گروه دیگه بیاد در فلسطین، ما با اونها در غزه صحبت کنیم، مثل فتح مانندی. و حتی اومدن یه سری افراد آوردن، خاندان‌ها، قبایلی، حالا اون رهبران قبیله‌های خاص آوردن، اینها رو بهشون پروبال دادن، کمک کردن که اینها علیه حماس بیان کار کنن. درگیری‌های پیش اومدن این یک ماه اخیر، 2 ماه اخیر در فلسطین و الان که این آتش بس داره رخ میده، اون افرادی که اومده بودن علیه حماس کار کنن، اسرائیل اینها رو ول کرده. اینا قرار بود خانواده‌هاشون ازشون محافظت بشه. یعنی اسرائیل گفت من بمباران نمی‌کنم و اگر فردا روزی هم درگیری شد خانواده هاتون بیان در سرزمین‌های اشغالی ساکن بشن تا غزه پاک بشه. و الان ولشون کرده و حماس رفته تک تک این حالی که جنایت‌های زیادی در حق خود مردم فلسطین انجام دادن گرفته. اینها تو این 1 سال گذشته خصوصا اطلاعات زیادی به اسرائیل داده بودن، جاسوس رسمی اسرائیل بودن، خیانت‌های مستقیم داشتن، دست به حمله مسلحانه علیه حماس برده بودن. حالا دارن پاکسازی میشن. خیلی هم به شدت هم ناله میکنن، زجی میزنن که آقا ما غلط کردیم و ببخشید و اینا، ولی خب حماس سیاستش پاکسازی کامله و میدونه اگر اینها بمونن مثل یک انگل در خود ساختار آینده فلسطین و اون شهر غزه باعث میشن که مشکلات زیادی به وجود بیاد. تمام اینها رو شما در نظر بگیرید. جایگاه حماس با این گروگانان نشون داد که آقا من هر جا رو بخوام
میتونم نگه دارم. یعنی اسرائیل اومد گروگان‌ها رو طی یک عملیاتی که خودش میگن عملیات هانیبال، اینها رو حتی مورد هدف قرار بده و از به عنوان یک اهرم گروگان زنده خارج کنه از دست حماس، که بعد بیاد جنایات خودش انجام بده. خب حماس این اجازه رو نداد. ببینید گرفتن گروگان واسه حماس واقعا کار سختی نیست. میتونن به راحتی بیان دوباره 50 تا گروگان دوباره بگیرن بیارن. خب اما کارایی که این گروگان ها داشت دیگه بعد از این مدت از دست رفته بود. واقعیت اینه که اسرائیل تمام تلاش خودش رو کرده بود و از یک جایی به بعد دیگه هزینه برخورد با گروگان ها رو به جون خریده بود. یعنی اعتراضات در سرزمین های اشغالی افزایش پیدا کرد و اون نقاب نتانیاهو، نقاب مردمی بودن دولتش افتاده بود. تمام تلاشش رو کرده بود که جلوی این اتفاق بگیره که من حامی مردم اسرائیل هستم، اما نه، حامی اون گروه هایی هستن که تندرو بودن و الان دیگه این نقاب افتاده. ضمن اینکه وجود این گروگان ها الان دیگه اون خاصیت قبلش رو نداره. یعنی حماس هم دیگه این بازدارندگی که فکر می‌شدن این گروگان ها ایجاد کنن نیست، چون جنگ موجودیت مجبورن که حالا چیز راهکارهای جدیدی داشته باشن و با راهکارهای جدیدی بیان جلو. نگهداری گروگان ها هزینه‌های سنگینی داره. بخشی از توان مقاومت برای حفظ این گروگان ها شهید شدن، خودشون میدونن. و حالا ساختارها باید تغییر کنه. ببینید تونل های جدیدی زده شده. این تونل هایی که گروگان ها درش بودن باید جابجا بشن. قرار نیست همه اینها رصد بشه. و از همه مهمتر، هدفی که حماس از اولی داشتن این گروگان ها بود چی بود؟ این عرض کردم حماس به عنوان نماینده رسمی غزه شناخته بشه. دوم، مذاکره بشه، تعداد زیادی از زندانیای فلسطینی آزاد بشن. سوم، این محاصره برداشته شه. این سه تا هدف اصلی بود و حالا اهداف فردی زیادی بود. در مقابل اسرائیل از قبل از 7 اکتبر برنامه‌اش بود اصلا اینجا نابود کنه. یعنی هدف اصلی و اول و آخرش همین بود. اینجا باید نابود بشه، این منطقه رو تصرف کنه. منطقه‌ای است که منابع زیرزمینی داره، بیان بگیرن. خب الان شما نگاه کنید، امروزی که این آتش بس انجام شده، کدومشون به اهدافشون رسیدن؟ من نمیگم 100%، اصلا درصد بگیرید، 50%، 40%، 70%، ببینید کدومشون رسیدن. این صحبت هایی که رسانه‌ها میکنن بذارید کنار، واقعیت رو ببینید. یک جنگ هزینه‌اش سر جای خودش. شما به قول معروف استراتژی گذاشتی روی میز، تونستی اون تمام اون برنامه هایی که غرب داشت برای منطقه که اسرائیل به یک شریک راهبردی در آسیا تبدیل کنه، که بعداً حتی در جنگ های جهانی هم و بعد از اون این جایگاهش تثبیت بشه به عنوان نماینده غرب و بشه دروازه ورود غرب به آسیا به غرب، یعنی بشه اسرائیل دروازه اقتصادی، تجاری و حتی نظامی امنیتیش. همه اونها از بین رفت. قرار تمام این خطوط انرژی و گازی که اروپا نیاز داره که در جنگ با روسیه از دست رفته بود، از منطقه خلیج فارس کشیده بشه از طرف عربستان و اردن و از اسرائیل بره به سمت اروپا. و اینجا ببینید فلسطین اگر نقشه‌اش رو نگاه کنید، یه طرف نوار غزه است، یه طرف هم منطقه کرانه باختری است و این وسط فاصله‌اش خیلی ارزش کمی. کشور درست باقی که نیست، که ساختگی دیگه. این اسرائیلی‌ها نمیتونستن وقتی فلسطین این حضور دارن دو طرف هستن، اینها بتونن کریدورشون رو بزنن. دیدید با یک عملیات ساده اصلا کلا میرفت رو هوا. نیاز بود که این من تصفیه بشه، اصلا از بین بره، اصلا نامی از فلسطین نمونه، که اینها بتونن کریدورهاشون رو بزنن، خطوط لوله شاخ لوله هاشون رو بزنن و منابع عظیم انرژی که در دریا هست و چیزای دیگه استفاده کنن. ببینید نمیخوام طولانیش کنم، خلاصش اینی عرض کنم که درصد هم بگیرید، حتی اگر نسبی بخواین کار کنین و نخواین 0 و 100 هم در نظر بگیرید، یعنی 0 و 1 بگیریم، حماس و محور مقاومت تا امروز امتیازات بسیار زیادی به دست آوردن از این اتفاقات، با صرف هزینه‌های بسیاری که بخش زیادی از این هزینه‌ها به خاطر عدم آشنایی ما با تکنولوژی که روز بود، تکنولوژی جدید روز در بخش هوش مصنوعی و چیزهای دیگه بود که در بخش نظامی تأثیرات زیادی داشت. و این درس عبرتی شد مثل زمانی که تکنولوژی‌های جدیدی اومده بود در زمان ابتدای این قرن و حالا ایران اون زمان با اون تکنولوژی آشنا شد، تونست اون رو پشت سر بذاره و امروز در خط اول اون تکنولوژی‌های نظامی اون زمان قرار داره و در بخش‌های مختلف رشد زیادی کرده. در بخش هوش مصنوعی و استفاده از این تکنولوژی جدیدی هم که در دنیا هست، داره خودش رو به جاهای خیلی بالا میرسونه. ایران که برسونه یعنی محور مقاومت رسونده، یعنی یمن رسونده، حزب الله و جاهای دیگه رسوندن. و این یعنی که به زودی تو این بخش هم خودش رو واکسینه میکنه.
و هژمونش رو تصویر میکنه. اون کریدوری که اینها میخواستن بکشیدن پرید، از بین رفت. کریدورهایی که در شمال ایران میخواستن بکشن نابود شد، رفت. منطقه تبدیل شد به یک منطقه تمام امنیتی که یک طرف این ماجرا همیشه ایرانه. اینها تلاش خودشون رو کردن که حکومت ایران رو از بین ببرن، تلاش زیادی کردن جنگ را بندازن و هر بار که تلاش کردن، ببینید از 2003 که آمریکا وارد عراق شد در نظر بگیرید، هر بار که اینها اومدن جنگ ناخواسته رو تو منطقه به ما تحمیل کردن، محور مقاومت تونست بیاد اونجا از اون نقاط ضعف دشمن سوء استفاده کنه یا استفاده کنه و بیاد یک ساختار جدیدی و بر اساس نقاط ضعف دشمن اونجا برپا کنه که با دشمن مقابله کنه. تشکیل همین محور مقاومت برخواسته از حضور آمریکا در عراق بود. یعنی اگر آمریکا به صدام حمله نمی‌کرد، این محور مقاومت هرگز شاید به این صورت شکل نمی‌گرفت. در نهایت یک گروه فرهنگی مثلا تو این کشورهای عربی میشد، مثل چیزی که الان در مثل کشورهایی مثل امارات، بحرین و چند تا کشور مثل عربستان وجود داره. کار نظامی انجام نمیدن، قدرت نظامی نبود، بلکه این اتفاق باعث شد که شیعیان به هم نزدیک شن، تا حد بسیار زیادی اون اختلافات گذشتهشون که رسانه‌ای بود بذارن کنار. هسته محور مقاومت به رهبری ایران، رهبر ایران میشه رهبر کل اینها و تصمیم کل بتونه از ایران گرفته بشه. خب با اینکه در بخش‌های مختلف کارشکنی‌های زیادی شد، مثلا در همون اجلاس آستانه امثال حسن روحانی و جواد ظریف اجازه ندادن تروریست‌ها از سوریه خارج شن و اون زمان ببینید افرادی مثل پوتین سعی می‌کردن با اسرائیل و آمریکا یک نوع رابطه برقرار داشته باشن و ایران اونجا بشه روی میز معامله باشه و خود آمریکایی‌ها دنبال این بودن که هر جوری شده ایران حالا از روش‌های مختلف ضربه بزنن. همین اونها الان دیگه تو این بازی‌ها تغییر کرده، یعنی یک بخش ماجرا مجبور شدن حالا ایران رو بپذیرن، یا روی نظامی مستقیم باید باش داشته باشن، دیگه بحث معامله این وسط پیش نمیاد چون نمیتونن دیگه بخوان دور بزنن، یا نه بعد بیان سمتش باش قرارداد ببندن و عنوان شریک راهبردی اینو انتخاب کنن. این برخواسته از قدرتی است که ایران به دست آورده، یعنی به اجبار مجبور شدن این کار انجام بدن. در فلسطین هم نیست. یادتون نره ما یمنی داشتیم که قبل از این 8 سال با عربستان و اتحاد عبری عربی غربی جنگید. این یمن بعد از 8 سال، زمانی که ایران با عربستان به توافق رسید، خیلی ها میگفتن آقا ما فلان کردیم، بهمان کردیم، ضربه خوردیم، چرا آتش بس یمن قبول کرد؟ یمن تازه میتونست بیاد عربستان رو شخ بزنه، تازه موشک دستش رسیده بود. همین شبهاتی که امروز مطرح میشه در مورد حماس رو داشتن مطرح میکردن. ولی امروز بعد از 2 سال میبینیم که اون یمن از سال 1400 حالا میشه 2400 دیگه، ظرف 4 سال امروز به یک ابرقدرت موشکی منطقه‌ای تبدیل شده بدون تعارف و هر کاری بخواد داره سر اسرائیل میاره. اسرائیل که نماینده آمریکاست و آمریکا برای اسرائیل همه کار کرد، به ایران حمله کرد حتی و خودش رو در معرض جنگ یک انرژی قرار داد. با این حال یمنی ها که دارن اسرائیل میزنن، امروز دیگه حتی ترامپ اسم یمن هم نمیاره. چرا؟ چون تلاش کرد ظرف 1 ماه بیاد علیه یمن کاری انجام بده. ناوهای آمریکایی هم نزدیک بود مورد هدف قرار بگیرن و چند تا جنگنده تو دریا افتاد. خب میفهمن یعنی چی دیگه خودشون. اینها نشون میده که دیگه اسمی از یمن نباید بیاد. حالا همین اتفاق هم در فلسطین و جای دیگه رخ خواهد داد، به شرطی که ایران بازی‌های ژئوپلیتیک خودش رو با قدرت جلو بره. الان اگر در داخل ایران نگاه کنید، اون جریان فکری مسموم غربگرایی تسلیمی که میگن ما باید بریم با آمریکا همه جوری تسلیم بشیم، در ضعیف‌ترین حالت خودشه. مهره‌های اصلی اینها، لیدرهای اصلیشون که اینها 1000 سال حاضر نبودن از پشت پرده بیان بیرون و چهره‌های خودشون رو خراب کنن. چهره‌های رسانه‌ای که تو این 40 سال واسه خودشون ساخته بودن، نقاب ساخته بود که طرف مثلا انقلابی، حزب اللهی فلان بهمانه، امروز مجبور شده با تمام قدرت بیاد بیرون در کنار یه فردی مثل جواد ظریف و 4 تا مثل حالا اسم نمیخوام بیارم که اینها مهره سیاسی سوخته بودن یا همه میدونستن بالاخره به کدوم جریان متصل هستن، در دامن کدوم جریان هستن، اینها هم ریختن وسط و با تمام وجود اومدن وسط، مجبور شدن چون اون شرافت سیاسیشون دارن از دست میدن و اومدن سعی کنن کارو جمع کنن اما نتونستن. به هر حال روزهای آینده مشخص میکنه پیروز اصلی این میدان کیه. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. حتما از ما حمایت کنید. هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.